به نام خدا سلام میکنم به همه دوستان. این ویدیو آغاز و شروع بازی سازی با اپلیکیشن اسکرچ. بریم که یه بازی خوب داشته باشیم. خب فاز یک از پروژه اول بازیمون یه قسمت کوچیکی رو میخوایم از بازی انجام بدیم. ما از اول 6 تا اسکرچ آماده کردیم، آیکون، که اینا رو میتونید از اینترنت با فرمت PNG دانلود کنید اگه اشتباه نکنم، یا برای اینکه آسان تر باشه میتونید از سایت آیکون آرشیو، همینجوری که میبینید دارای بسیاری از آیکون های قشنگی، میتونید همه اینا رو دانلود کنید و توی بازی سازی از اسکرچ و دیگه برنامه ازش استفاده کنید. خب بریم تو خود اسکرچ. ما اول بازیمون میخوایم که یه صفحه باز بشه، که اول بزنین درباره بازی براتون توضیح بدم که اصلا بازی چه شکلی قراره، چه اتفاقایی داخلش بیفته. ما یه سفینه فضایی داریم که توی قسمت پایین صفحه است. بزنین اینا رو هایدش کنیم دیده نشه. این که الان من دارم با موس تکونش میدم اسپیس چیپ ماست، سفینه فضایی ماست، که حالا مثلا چون بازی دو بعدی به سمت فقط راست و چپ حرکت میکنه با کلیکای راست و چپ. دو تا روح تو بازی داریم ما که در هر چند ثانیه یه بار مثلا 2 برابر میشه تعدادشون. یه سفینه همین بالا داریم که مثلا واسه داستان مثلا رئیس کل بازی، و این توپ بنفش هر از چنگایی در طول مسیری که این فضانورد یا اسپیس باس به سمت چپ و راست حرکت میکنه به صورت رندوم جوری این پایین میاد که انگار از خود سفینه به سمت پایین افتاده میشه، که خب کار ما رو سخت‌تر. ما اول بازی میخوایم همه اسپرایت ها هاید بشن یا اینکه مخفی بشن، به خاطر اینکه صفحه هلپ رو میخوایم باز کنیم. خب اول از همه من پرچم سبز کلیک، یعنی وقتی این پرچم سبز زده شد که برای شروع بازی، وقتی پرچم سبز زده شد هاید بشه. خب اینو برای تمام اسپرایت هامون که میخوایم هاید بشه استفاده میکنیم. خب اینو ناکنیم همونجور که میگه الان این کدم برای این اسپرایت رفته، برای این اسپرایت این نحوه کپی پیست کردن داخل اسکرچ. اینو برای این اسپیس چیپ خب الان ما پرچم سبز رو بزنیم، تمام این اسپرایت های ما مخفی میشن. خب ما میخوایم صفحه هلپمون همین صفحه باشه، همین باید. حالا نحوه آوردن بک‌گراند چه شکلیه؟ شما یه صفحه رو میخواین از تو اینترنت دانلود کردین و میخواین بیارینش برای پس زمینه اصلی بازی، اونو تو جایی که سیو کردین اینو میزنین آپلود بک‌گراند و تو اون مسیری که دانلود کردین انتخاب میکنین و اوپن رو میزنین که باز بشه. برای آوردن اسپرایت هم به همین شکل آپلود اسپرایت رو میزنین و اسپرایتی که دانلود کردین تو هر مسیری که بوده رو میتونین آپلود کنید. خب بریم واسه ساخت صفحه هلپ. اینجا ما رفتیم خودم برای اینکه سریعتر انجام بدیم ویدیو سریع تموم شه، رفتم اینا رو ساختم. چیزی نیست، یه مستطیل و یه 3 تا خط رو با یه نوشتن رایت، که کار ساده یه همتون میتونین انجام. میخوایم اینا اول بازی برعکس این اسپرایت های ما که هاید شدن اینا شو بشن، یه همون ظاهر بشه. پس میایم میگیم
وقتی پرچم سبز زده شد در قسمت لوکس، یعنی چیزایی که مخصوص به ظاهر یه اسپرایت رو انجام میده توی قسمت لوکس شو بشه. الان من اینو بزنم شو بشه. حالا اینا جاهاشون هم میتونید تغییر بدید هر جایی که دوست داشتید. همچنین برای این اسپرایت میخوایم برای این اسپرایت سبزان هم بذارم وقتی پرچم سبز زده شد شو بشه. ظاهر شد این ظاهر بشه. و خب برای اینکه یه ذره راحت تر بفهمید که چجوری باید این چیز آپلود کنم اسپرایت ها، من براتون یه دونه آپلود کنم. این الان آپلود شد. سایزش خیلی زیاده. از این قسمت سایز رو تغییر بدیم. من مثلا 10 بدیم سایز 20 رو براش انتخاب کنیم. نمیزه میشیم هر وقت ما این صفحه خواستیم داخل بازی بشیم با استفاده از این کلید بریم داخل بازی. خب حالا چجوری این کار رو انجام بدیم؟ میریم تو خود اسپرایت، میگیم این تو ایونتس ها when this sprite کنید. وقتی همین اسپرایت کلیک شد روش، ما میخوایم بک‌گراندمون هم عوض شه بریم تو صفحه اصلی بازی. برای همین من 2 تا بک‌گراند آوردم. میریم توی لوکس سویچ بک‌دراپ تو، توی هر بک‌دراپی که بود که فکر می‌کنم این بودش. الان ببینیم بعد بک‌دراپ عوض شد. و من تا همینجا ویدیو رو پاز میکنم چون آپلودش زیاد سخت نشه. قسمت اول بود. قسمت بعدی رو میذارم براتون بوده. حالا یه روز که نه، شاید چند ساعتی دیگه که ببینیم چند تا ویو میخوره، چند تا بازخورد داره. ممنون از همتون. خدا نگهدار.